دفتر چک بشه. برگردون برگرد بشر بشر. ولی فقیه به نقطه‌ای رسیده که از نان شبش هم مهمتر این است که اشرف را ببندد. ما از ابتدا که به مجاهدین آمدیم مسیر مشخصی را انتخاب کردیم و آن هم چشم داشتن به پیروزی سهل و آسان و رسیدن به مقام و منصب نبود. همواره در آرزوی داشتن سعادت شهادت در راه محقق شدن آزادی خلقمان بودم. از نامه مجاهد شهید قاسم اعتمادی، ششم شهریور 88. راه و رسم آزادی یا پیش نباید کرد یا اینکه ز جان و تن اندیشه نباید کرد. قاسم در سال 1357 در حالی که 20 سال بیشتر نداشت با امواج انقلاب ضد سلطنتی همراه و در خروج بود. وقتی انقلاب پیروز شد ضمیر جستجوگرش از او انسانی بیتاب ساخته بود تا سرچشمه را بیابد. در سال 58 وقتی همراه با دوستانش در تهران به انجمن هواداران مجاهدین به نام میثاق می رفت گم شدهش را یافت. مدتی بعد کارگاه تولیدی قنادی خود را رها کرد و به طور حرفه‌ای و تمام وقت به مجاهدین پیوست و به کسوت یک میلیشیای پرشور درآمد. خمینی برای پیشبرد هدفاش شیوه های خاص خودشو به کار می گرفت. چماقداری در دوران مبارزه سیاسی مهمترین اوناست. چماقداری از اولین هفته آغاز حاکمیت خمینی به وجود اومد. یکی از ابزارهای اعمال حاکمیت اون بود. خمینی یه عده چماقدار، قمه‌کش، پاسدار رو نه به عنوان مأمور رسمی رژیم بلکه به عنوان مردم برای سرکوب آزادی‌ها می‌فرستاد. همین چماقدارا و گروه‌های حزب‌اللهی و فلانجا بودن که از یه سو به هوادارا و اعضای سازمان حمله میکردن، مجروح میکردن، میکشتن، از طرف دیگه علیه مجاهدین تبلیغات و لجن پراکنی میکردن. دشخیمان خمینی در سال 60 او را دستگیر کرده و به زندان و زیر شکنجه کشاندن. قاسم اعتمادی با پایداری قهرمانانهی مدت 4 سال را در زندانهای اوین و قزلحصار در اسارت رژیم خمینی گذراند. قاسم پس از آزادی از زندان بلا فاصله برای وصل به مجاهدین اقدام کرد و سرانجام در اردیبهشت 67 به ارتش آزادی بخش پیوست. خودوی در این باره نوشته است: مهمترین سرفصل تشکیلاتیم بعد از آمدن به منطقه در انقلاب ایدئولوژیک بود که خود را به حلقه وصل به سازمان را یافتم. در عملیات های چلچراغ، فروغ جاویدان و مروارید شرکت کردم. مجاهد خلق قاسم اعتمادی در حماسه فروغ ایران در 6 و 7 مرداد در دفاع از اشرف بسیار فعال بود و بیباکانه در صحنه‌های مختلف حضور داشت. Oh, shit.
رفتی و اسم تو روی لبمه، خاطرت ستاره شبمه. 11 سال از نزدیک با مجاهد قهرمان اصغر یعقوب‌پور بودم و من به نظرم این به اصطلاح اصغر یعقوب دیگه سندی گویاست بر جنایتی که این مالکی و نیروهای مزدورش که توسط خامنه‌ای گسیل شده بودن و اشرف حمله کردن. این سند سندی زنده که دیگه پنهان کردنی نیست و مطمئن بدون که قطره قطره خون اصغر در دلهای جوانای ایرانی شکوفا خواهد کرد و تمامی اونها رو زنده و در خیابونهای تهران با تو تسلیه سر خواهند کرد. سرانجام پس از سالها مجاهدت و تلاش و پایداری، صبح روز 19 فروردین 90 در دفاع از خاک اشرف به خون قلتید و به آرزویش که شهادت بود رسید. زیادی از عمرت باقی مونده باشه، هر چند که تو به ما تاختی ولی رسوا شدی و رسواتر از قبل. این بارم تو باختی.